ضمن صحبت صمیمی سرور دولت محترم امامعلی رحمان اوید به سطح کنونی همکاری سودمند دو کشور دوست، همجوار، همزبان و همفرهنگ تاجیکستان و افغانستان ابراز اندیشه کرده. تاکید داشتند که همه مشکلی ها در دایره مناسبت های دوستی و همکاری حل خود را پیدا میکنند. دوستان عزیز، یک جا تشکر میگم به شما. من پیش از همه خواستم یک بار دیگر منتداری خود را برای بین از سخنان نیک و پیشوازگیری صمیمی به شما بیان کنم. دوستان عزیز، برادران گرامی، ما شما را دوست می‌داریم. همه کارهایی که ما در این منطقه میکنیم برای شما هم هست، برای آبادی شما هم هست، پیشرفت و ترقیات شما نیز بابدی و نظر گرفته شده است. از راه و از برق و از آب، حالا شرایطی که ما کرده ایستادیم برای مردم ولایت مختار کوهستان بدخشان، این آینده برای شما هم به اینا بد گرفته شده است. انشاءالله که خدمت شما دا میرسیم. آن مشکلاتی که هست من دیده ایستادم، شما هم خیلی غیرت کردیم، راه بنیاد کردیم. انشاءالله که با برقم از جانب ما سالهای نزدیک با بیشتر انتقال میتیم به شما، برای که مالت نیروگاه ها ساخته ایستادن در قسمت ولایت مختار کوهستان بدخشان، خود را تعمیر کرده ایستادن به شما حتما میرسانیم. حتما در ظرف 2 سال از سفری که داشتم، 1-2 قشلاق نزدیک سرحد علاقه با آبی آشامیدنی ما تعمیر کردیم. انشاءالله که شما رئیسای ولسوالی با رهبرت ولایت با ساختارهای ما هم صحبت شد، پیشنهاد کنند هرچی امکانیتی است با کمک های خود را به شما میرسانیم. یک جا تشکر میگم. آرزوی آن را دارم که در کشور دوست و برادر عزیز ما جمهوری اسلامی افغانستان هرچی زودتر شوق و ثبات کامل پایدار گردد، که رفت آمد ما برقرار کردن خویش اقرباگی، تجارت، دیگر همکاری های فرهنگی و علمی ما گسترش یابد. به شما خوشبختی میخواهم که اینجا آرامی میخواهم، عمر دراز خواهان هستم. خدا نگهدارتان باشد. سلامت باشید. شهروندان کشور همسایه افغانستان به پیشوای تاجیکان جهان پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امامعلی رحمان
برای امکان ملاقات و نقشه و نیت‌های نیک بهر استقرار صلح در افغانستان، دریافت راه‌های رشد اقتصاد ملی دولت دوست و همسایه و دیگر اقدام‌های بشردوستانه بار دیگر اظهار سپاس و منتداری کردند. جان تشکر. در دایره